یو واتساپ بویز، چطوری؟ چرا تایید با ما خوش اومدین به این ویدیو. امروز میخوام یاد بدم چجوری بیله پرفورمنس مودو به بیله مدل نرمال همون دایرکت 12 یا 11 فورتنایت در بیارید. مثلا از این بیل یا بیله که حالت شبیه نسخه موبایل میشه به بیله نرمال. پس بریم برای ادامه ویدیو. لیتس گو بویز. برای این کار شما ویندوز آر یا اینکه داخل سرچتون ران سرچ میکنید، بازش میکنید. بعد این عبارت رو داخل دیسکریپشن هم بنویسمش. اینو باید داخل اینو تایپ کنید. لوکال اپدیتر که تایپ کردید بعد اوکی میکنید، یه فایل باز میشه. فورتنایت گیم شما اینجا پیدا کنید. حالا بر من اینجاست. بعد فایل سیو رو باز میکنید، کانفیگ ویندوز کلاینت. اینجا یه فایل دارید شما، اینو روش کلیک راست میزنید، پراپرتیز، رید اونلی رو برمیدارید، روش کلیک. شما یه دونه یوزر رندرینگ ای پی آی دارید، اینو بعد بذارید روی 2. اینو حتما باید یادتون باشه، این یا میتونه 0 براتون باشه یا میتونه روی 1 باشه. بذارید در حتما 2. بعد میرید پایین جز تو آخرین گزینه اینجا نوشته بی پرفورمنس بی پرفر فیوچر لول. اینو از true میکنیدش فیل، FALSE. اینجا فایلو میزنید، سیو، میاد بیرون، دوباره روی این کلیک راست میکنید، پراپرتیز، رید اونلی رو آن میکنید. بعد این کار شما فورتنایت رو باز کنید. خب بایز الان من دوباره فورتنایت رو باز کردم. فقط یادتون باشه در مراحلی که دارید انجام میدید حتما گیمتون بسته باشه. بعد الان شما بیل رو ببینید، اینو بیل نرمال بازی. بعد داخل تنظیمات روی پرفورمنس مود هستش. امیدوارم از ویدیو لذت ببرید. اگه یه درصد این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. از که ویدیو رو تا این دادید. فعلا خداحافظ. See you.